اگر دلتون میخواد سانسوریا تکثیر کنین، توی این ویدیو میخوام بهترین روش تکثیر سانسوریا رو بهتون یاد بدم، کاری که گلخونه دارا انجام میدن. سانسوریا از دو روش معمولا تکثیر میشه. اولیش اینه که برگا رو جدا میکنن و از برگا پاجوش میگیرن. دومی این که خود پاجوش ها رو جدا میکنن و این شکلی گیاه تکثیر میشه. حالا اگر بخواین شما سانسوریا تکثیر کنین و تو خونتون تعداد بیشتری از این گیاه داشته باشین، ترجیح میدین که کدوم روش انتخاب کنین؟ اینکه برگا رو جدا کنین، از برگ پاجوش بگیرین، یا اینکه نه ترجیح میدین که خود پاجوش ها رو جدا کنین؟ خب ببینین توی هر دوتا روش یه سری مزایا هست، یه سری معایب هست. بریم تو ادامه ویدیو جفتش معایب و مزایاش رو بهتون بگم و بهترین روشش هم آخر ویدیو میگم. اولیش تکثیر از طریق برگاست. فایده این روش چیه؟ اینه که شما اگر یک گیاه داشته باشین که ریشه هاش پوسیده شده باشه، دیگه هیچ ریشه ای نداشته باشه، ریزومش هم آسیب دیده باشه و هیچ امیدی نباشه که ریشه هاش احیا بشه، میایین از بالاتر گیاهو جدا میکنین، یه سری برگ ازش میگیرین و همون برگا رو دوباره ریشه دار میکنین، همونا بهتون پاجوش میده و در نهایت میتونین اون گیاهو این شکلی احیا کنین. یا اصلا بعضی وقتا هست قسمت پایینی غلاف سانسوریا درگیر کنه میشه و اون کنه زیاد از حد پیشروی میکنه. وقتی تو همچین شرایطی باشه دیگه اون گیاه احیا نمیشه، پس حتما باید برگا رو جدا کرد و این شکلی گیاه رو تکثیر کرد. حالا بدی این روش چیه؟ اینه که وقتی شما برگا رو توی این حالت جدا میکنین، احتمال ریشه دادنش 50-50 است. ممکنه ریشه بده، ممکنه اون قسمتی که حالا بیماری و آفت داشته پیشروی کرده باشه، اون قسمت اصلا نتونه بهتون ریشه بده یا پاجوش بده. اینم باید در نظر داشته باشین و بدیش بیشتر همینه. البته اگر میخواین سانسوریا رو از طریق برگ این شکلی تکثیر کنین، من قبلا یه دونه پست براتون گذاشتم، حتما اون پست رو ببینین، خیلی کامله. حالا یه بدی که تکثیر از طریق برگ داره اینه که شما برگ این گیاه رو ببینین، این برگ گیاه مادریه، ابلقه، خب اما پاجوشی که بهم داده سبزه. توی این شرایط وقتی سانسوریا ابلق رو ریشه دار میکنه و بهتون پاجوش میده، 99% نزدیک به 100% پاجوشی که میده سبزه و خب گیاه ابلق خیلی قشنگ تره. این از معایب و مزایای روش اول و اما برسیم به روش دوم. خب توی روش دوم حتما باید گیاه مادری که دارین قوی باشه، شاداب باشه، سرحال باشه، پاجوشی که بهتون بده اونم قوی باشه، مثل خودش باشه. اگر گیاه اولیه خیلی بیحال باشه، بیجون باشه، پاجوشی که بهتون میدم همونقدر ضعیفه و شما اگر بخواین اون پاجوش رو جدا کنین، احتمال اینکه اون پاجوش از بین بره هست. حالا دومین عیبش چیه؟ دومین عیبش اینه که اگر شما تجربه کافی نداشته باشین و درست آموزش ندیده باشین، بخواین پاجوشش رو جدا کنین، احتمال اینکه به خود گیاه مادری هم آسیب بزنین زیاده. پس حتما باید دقیق و اصولی آموزشش رو ببینین که من قبلا در مورد تقسیم پاجوش هم براتون یه پست خیلی کامل گذاشتم. نتیجه جدا کردن اون پاجوش هم الان داریم میبینین که خود همون پاجوشی که جدا کردن دوباره به هم 2 تا پاجوش دیگه هم داده. راستی یه نکته تو پرانتز بهتون بگم، اگر خواستین پاجوش سانسوریا رو جدا کنین، اون پاجوش باید نصف گیاه مادری یا بیشتر شده باشه. اگر مثلا چند سان باشه بخواین جداش کنین، اون پاجوش از بین میره. حواستون به این نکته باشه. این 2 تا عیبو داره، اما از فایدهش بخوام براتون بگم، هم پاجوشی که بهمون میده پاجوش ابلقه، هم خیلی قوی تره، هم خیلی زود این اتفاق میفته. و حالا بریم با هم دیگه مقایسش کنیم. خب ما اگر گیاهو بخوایم از طریق برگ تکثیر کنیم، پاجوشی که بهمون میده خیلی کوچیکه. اون پاجوش کلی زمان میبره تا بزرگ بشه، تا بشه چیزی شبیه به گیاه مادری و واقعا زمان بره. شاید توی خونه 4 سالم زمان بخواد تا قشنگ قوی بشه. این مورد رو در نظر داشته باشین. مثلا همین گیاهی که من الان تکثیر کردم، شاید بگم از زمستون من این گیاهو دارم، تکثیرش کردم و الان پاجوشی که داده ببین چقدر کوچیکه، در صورتی که پاجوشی که باز همون توی زمستون من جداش کردم الان یه پاجوشی
تقریبا نصف گیاه مادری بهم داده و یه پاجوش دیگه هم داره و جفت پاجوشا هم ابلغن هم خیلی قویان. پس با همچین شرایطی فکر میکنین توی گلخونه میان گیاه از طریق برگ تکثیر میکنن؟ قطعا نه. اونا از گیاه خوب نگهداری میکنن که پاجوش زیادتری بهشون بده و اون پاجوشی که بزرگ شدن جداشون میکنن، داخل یه گلدون دیگه میذارن و این شکلی گیاه تکثیر میکنن. پس یه نتیجه گیری کنیم. اگر شما قصدتون اینه که یه گیاهی رو نجات بدین، خب دیگه راه حلش میشه تکثیر از طریق برگ، چون دیگه چاره‌ای نداریم. اما اگر شرایط گیاهتون ایدئاله و دوست دارین چند تا سانسوریا داشته باشین که اصلا جداشون کنین بفروشینش، یه همچین حالتی تو فکرتونه، بهترین کارش اینه که پاجوشا رو جدا کنین. این شکلی گیاه خیلی بهتر تکثیر میشه و اصلا قابل مقایسه نیست با زمانی که ما داریم از طریق برگ گیاهو تکثیر میکنیم. حالا ممکنه اینجای ویدیو براتون سوال باشه که چه کاری باید انجام بدیم که قشنگ گیاهمون بهمون پاجوش بده و اون پاجوشا رو بتونیم جدا کنیم. یه سری نکته اصلی داره که همه رو باید مو به مو انجام بدیم. منم کامل براتون الان توضیح میدم. اولین کارش اینه که اصلا یه گلدون کوچیک انتخاب کنین. گیاهای من اگر ببینین همشون گلدوناشون کوچیکه، مخصوصا سانسوریا زاموفیلیا. سانسوریا زاموفیلیا باید گلدونشون پر از ریشه بده، برخورد کنه به دیواره گلدون، بعدش بهتون پاجوش بده. هر چقدر گلدونتون بزرگتر باشه، عمیق‌تر باشه، اون پاجوش سانسوریا زاموفیلیا رو نمیبینین. مثلا این گیاه رو ببینین که چقدر پاجوش داره و خود گیاه چقدر بزرگه. حالا گلدونش رو ببینین، گلدونش یه همچین سایزیه، سایزش خیلی کوچیکه، زیرش کلی سوراخ داره که گیاه از کف هم تهویه داشته باشه، خودش هم خیلی کوچیکه و این شکلی گیاه بهم پاجوش میده. دومین مورد خاک خیلی مهمه. اگر خاک بدی استفاده کنین کلی اون خاک طول میکشه تا خشک بشه، اصلا داخلش ممکنه کرم و هزار پا و پشه و این چیزا به وجود بیاد، ریشه ها رو خراب کنه و اصلا نتونه اون گیاه بهتون پاجوش بده. همین پاجوشو که از گیاه مادر جدا کردم، وقتی که خواستم بکارمش خاک کم اومد و مجبور شدم از خاکای بسته‌بندی استفاده کنم و تا 1 ماه هم اصلا بهم پاجوش نمیداد. حتی فکر میکنم درست ریشه هاش نمیگرفت تا اینکه خاکشو عوض کردم. وقتی خاکشو عوض کردم هم بهتر ریشه داد. حالا از کجا میفهمم ریشه داد؟ اینکه وقتی گیاهو با ساقه هاش بلند میکنم قشنگ بلند بشه، یعنی گلدون چسبیده باشه. این شکلی صبر کنین برم بیارم. این شکلی وقتی سانسوریا رو از طریق برگاش بلند میکنین، وقتی به راحتی گلدونش بلند بشه یعنی قشنگ ریشه پر کرده، گلدونش چسبیده به ریشه ها و این شکلی بلند میشه. من این شکلی متوجه شدم که گیاه داره ریشه های بهتری میده و بعد از چند مدت هم بهم پاجوش داد. راستی گلدون اینم ببینین چقدر کوچیکه. اوایل این گیاه خب چون ریشه خوبی نداشت هی میخواست از گلدون بیفته بیرون. من گذاشته بودم کنار یه دیوار که اگر خواست بیفتم به دیوار برخورد کنه، روی زمین نیفته. اینقدر که گلدون و خاک مهمه. مورد بعدی نوره. نور فوق‌العاده مهمه. اگر نور خوبی نداشته باشین ممکنه گیاه پاجوش بده، اما پاجوشش خیلی ظریفه، خیلی کوچیکه و خب اون پاجوش اصلا مناسب این نیست که ما تکثیرش کنیم، از گیاه مادری جداش کنیم. پس خیلی حواستون به این نکته باشه که یه نور با کیفیت بهش بدین اما فیلتر شده. من قبلا در مورد پاجوشدهی سانسوریا هم براتون پست گذاشتم، اگر ندیدین میتونین اون ویدیو رو هم ببینین. و نکته آخر کوددهی. کوددهی به شدت مهمه. وقتی تمام این نکات رعایت شد، یک کوددهی اصولی داشته باشین، ببینین گیاهتون چه جوری بهتون پاجوش میده. کوددهی که میتونین استفاده کنین هیومیک اسید، کود فسفر، کود پتاس و جلبک دریاییه. هر 15 روز یک بار میتونین یکی از این کودا رو بدین. البته که میدونین دیگه هیومیک اسید هر 3 ماه یک باره. به جز هیومیک اسید میتونین یه بار فسفر بدین، یه بار پتاس بدین، یه بار جلبک دریایی بدین. هر 2 هفته بار، 3 هفته بار، بستگی به شرط نگهداریتون داره. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه، ازش استفاده کنین. و تا اینجا ویدیو اگر اومدین ببخشید که صدای من یکم گرفته است، یه کوچولو سرما خورده بودم، برای همین نمیتونستم ویدیو بگیرم. الان دیدم یه کمی حالم بهتره، گفتم بیام این ویدیو رو براتون بگیرم. و من همیشه داخل کانالم از شرط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین
پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی، فعلا خدافظ.